آن روز که نام تو آید بر زبانم، آه من آب شوم، با دل افکار بگیرم بر مادر تاجیکی هر سال، هر روز، هر ساعت بگیرم. نامادر سینازدهی میگن سینه پرمهری مادر تا ابد آسوده نیست. قلبی او در زیر خاکم یاد فرزند میکنم. چون که میگم مادر تو بخوان صدای تو را بوسه میزنم، آها چجان دستانی با صفای تو را بوسه میزنم. مادر اگر بیایی دوباره به سوی من، آه یک عمر خاکی پای تو را بوسه میزنم. مادر از آن کسی که تو را آفریده است ممنونم و خدای تو را بوسه میزنم. چون که میگه عزیزان دل مادر فرشته بود، فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت.